سلام عزیزانم، میخواستم فرمولی که در مورد تهیه شیرینی کدو حلوایی بهش رسیدم رو باهاتون امروز در میون بذارم که این شیرینی کدو حلوایی دال عدس استفاده میکنم چون عدس قرمز 2.5 شده است، خیلی راحت خیس میخوره و ترکیب خوبی به وجود میاره با کدو حلوایی. موادی که استفاده میکنم همین دال عدس هستش، کدو حلوایی، گلاب به اندازه 100 cc، نمک 1/4 قاشق چای خوری، بیکینگ پودر 1 قاشق چای خوری، تخم کتان 1 قاشق غذاخوری، یه مقداری کنجد و 10 عدد هم خرما که هستش رو در آوردم. اولین کاری که انجام میدیم این هستش که دال عدس رو حداقل به مدت 3 ساعت خیس بکنیم. مقدارش از 1 و 1/4 پیمانه که تقریبا میشه همون 230 گرم. این رو با همه آب ولرم خیس میکنیم. خرما رو هم خیس میکنیم. بایستی از آب جوش استفاده بکنیم. آب جوش حدود 350 cc حداقل به مدت 1 ساعت میذاریم که کامل خیس بخوره. خب الان بیشتر از 5 ساعت هستش که دال عدس خیس خورده، اندازه کافی نرم شده. نوبت کدوی حلوایی هستش، تقریبا وزنش 1.5 کیلو هستش. سپون تا سوراخ میکنیم، میذاریمش به مدت 5 دقیقه توی مایکروویو در میاریم به صورت طولی، به این ترتیبی نصفش میکنیم، بعد دوباره میذاریم توی مایکروویو به مدت 10 دقیقه تا بهتر پخته بشه. 5 دقیقه گذشت، مقداری گرم هست، میتونیم اجازه بدیم که خنک‌تر بشه. دوباره میذاریمش توی مایکروویو به مدت 10 دقیقه دیگه تا کاملا داخلش بپزه. بعد تخلیه‌اش بکنیم برای اینکه هم سرد بشه، هم که این داخلش بهتر اون گوشت داخلش بپزه. اینم میتونم اینطوری بذارم روی یه دونه زرم با گرمای خودش هم بپزه. ماده دیگه ای رو که یادم رفت بهتون بگم، زنجبیل یا جینجر هستش، پوست کردیم توی این مدت می‌ریزیم توی بلندر. داخل کدو حلوایی رو تخلیه کردیم با قاشق. عدس رو هم میتونیم بهش اضافه بکنیم همین الان. که توش خرما رو خیس کردیم به مخلوطمون اضافه میکنم. اینو له میکنم که بعدا هم استفاده میشه. 1 قاشق غذاخوری تخم کتان اضافه میکنم. 1/4 قاشق چای خوری نمک، به اندازه 100 cc گلاب، بیکینگ پودر رو اضافه میکنیم بهش به اندازه 1 قاشق چای خوری. خب الان مواد کاملا مخلوط شده. 2 قاشق غذاخوری رو برمی‌ریزم، درست میکشم، بعد موادم رو خالی میکنم. خب برای این مقدار موادی که درست کردم نیاز داریم به 2 تا سینی بزرگ
به خاطر اینکه با شیرینی کدو حلوایی نازک بشه. این سینی ها اندازشون هستی در 40 سانتی متر. کنجد روش میپاشم. بعد که گذاشتم توی فر فقط به مدت 20 دقیقه میمونه. چون الان نرم هست راحت‌تر برش میخوره. میذاریم بعد دوباره تو فر تا 20 دقیقه دیگه کاملا آماده بشه. 20 دقیقه دومم گذشت و مجموع شد 40 دقیقه. خب برای جدا کردن این تیکه های شیرینی کدو حلوایی من از قیچی که برای نونبری کنار گذاشتم همیشه استفاده میکنم. اینجا استفاده میکنم. الان بایستی خرمایی رو که له کردیم و دو به دو لاشون بذاریم. اینم از شیرینی کدو حلوایی ما.